قوی شبیه زمان باش و قهرمان پسرم، نترس از سخن سرد دیگران پسرم. زنی شکست خموشی شهر را بشنو، صدای اوست که پیچیده در جهان پسرم. زمین صدای زمان را به گوش ها نرسان، زنی رسانده صدا را به آسمان پسرم. اگرچه رود شدن هم تقاضا خواهد داشت، ولی زنی شده دریای بیکران پسرم. برای ظلمت دنیای ما زنی کافی است، همان که نور دمیده به کهکشان پسرم. تقدیم به همه بانوان، مخصوصا مادر خودم.